برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. بر اساس اعلام شورای امور خانواده عربستان در سال 2022، نام محمد به محبوب ترین نام برای نوزادان پسر در سراسر جهان تبدیل شده است. کتاب رکوردهای گینس سالها پیش اعلام کرده بود که نام محبت به بالاترین میزان نامگذاری آن در بین انسانها دست یافته، زیرا تعداد کسانی که این نام مبارک را بر خود دارند به 70 میلیون نفر در سراسر جهان رسیده است. منابع محلی از برگزاری مراسم جشن تکلیف صدها تن از دختران در حرم حضرت زینب سلام الله علیها خبر دادند. در این مراسم که با شعار حضرت زهرا الگوی من است برگزار شد، برای حدود 500 دختر به سن تکلیف رسیده جشنی برگزار شد و در آن علاوه بر والدین این دختران، برخی از مسئولان حوزه‌های علمیه منطقه سید زینب سلام الله علیها حضور داشتند. هیئت سازمان ملل متحد به ریاست کریستین ریچر که مسئول کمیته بررسی جرائم و جنایت‌های داعش است، به همراه هیئت همراهش که به شهر نجف اشرف سفر کردند، به زیارت حرم مطهر حضرت علی علیه السلام مشرف شدند. اعضای این هیئت ضمن دیدار با برخی مسئولان آستان مقدس علوی، همچنین از بخش‌های مختلف حرم مطهر حضرت علی علیه السلام بازدید کردند. منابع محلی در شبرقان مرکز استان جوزجان در شمال افغانستان میگویند که طالبان 22 نفر که 3 زن نیز در این میان بودند را در ورزشگاه این شهر در ملأ عام شلاق زدند. شاهدان عینی میگویند که این افراد به اتهام‌های دزدی، فرار از منزل و فروش مواد مخدر در دادگاه طالبان محاکمه و 30 تا 50 ضرب شلاق محکوم شده بودند. با توجه به افزایش قیمت ارز در ایران، هزینه سفرهای زیارتی به عتبات در سال جاری رشد بیش از 30% داشته است. همین موضوع باعث شده تا بسیاری از متقاضیان به جای سفر هوایی به صورت زمینی عازم زیارت عتبات عالیات شوند و در نتیجه طبق آمار رسمی سفرهای هوایی کاهش و سفرهای زمینی افزایش یافته است.